ये शहीदों की सदा खौफ न खा जान जाती है चली जाए अकीदे को बचा कसर फिरौन में तूफान उठाएगा लहू कसर फिरौन में तूफान उठाएगा लहू من چون خودم دانشجو بودم ایشون خیلی به من کمک میکردن با اینکه شاغلم بودن. آره بعد یادمه که مثلا اگر من ظرف میشستم خیلی اصرار میکردن که حتما اجازه بدید آبشو من بکشم یا اینکه اگر یه زمانی رو دیگه خیلی خسته بودن و نمیرسیدن خیلی عذرخواهی میکردن که خواهش میکنم به آبروی حضرت زهرا بر من ببخشید که نمیرسم به شما کمک بکنم. یا اینکه مثلا آشپزیشون خیلی خوب بود، خیلی خوب. گاهی اوقات که من دانشگاه بودم می اومدم غذا رو درست کرده بودم. آشپزیشون هم خیلی عالی بود. کلا چون ضریب هوشی بالایی داشتن تو هر کاری نفر اول بودن. ایشون شاعر بودن، شعر خیلی خوشگلی هم میگفتن، چه برای من چه برای امام زمان و ائمه. عجبان نیست که آمدی دلم صید تو شد، عجبان است که من عاشق صیاد شدم. بی اذن نگاهت ندارم نفسی، بی حضورت زنده ام در قفسی. بسیار مهربون و مؤدب بودن، بسیار. من به یاد میارم که مثلا اگر جایی میرفتن یک چیزی مثلا بهشون میدادن، خوراکی چیزی، اصلا نمیخورد، حتما میآورد، میگفت اصلا دلم نمیاد. یا اینکه بلند پیش دوستاشون میگفتن یکی دیگه برم دارم برای خانومم. بعد من میومدم گفتم همینجا این کار نکن، درست نیست، مثلا من خودم خجالت میکشم، معذبم، چون همدیگه رو میبینیم ممکنه توی مهمونی یا اینجایی. بعدشون گفتن اتفاقا من به قصد این کار رو میکنم تا یاد بگیرن که به همسرشون احترام بذارن، به همسرشون محبت بکنن. اینجا کجاست؟ اینجا پارک فدک، پارک جنگلی قزوینه که ما بیشتر اوقات نامزدیمون رو میومدیم اینجا. پس کلی خاطره داری؟ آره کلی زمانهای خوش با هم اینجا میومدیم. اولین باری که اومدی؟ اولین باری که با هم اومدیم بعد از عقدمون بود، اومدیم اینجا شام خوردیم، خیلی هم چسبید، خیلی هم باد میومد. پیش دیگران هم به شما کمک میکردن یعنی که فقط؟ نه پیش دیگران هم کمک میکرد. اتفاقا تاکیدش جلوی دیگران هم بود، میگفتن که بذارین جلوی دیگران کمک کنم یاد بگیرن نحوه آداب همسرداری، محبت به همسر، احترام، فکر نکنن که تفاوتی وجود داره. خیلی خیلی توجه میکردن به این مسئله. بعدم این که ایشون خب بالاخره روحیه لطیف احساسی داشتن دیگه، این چیزا ازشون بعید نبودش. بعد ایشون همیشه تو خونه اگر مثلا کمکی میکردن، من مثلا اوایل بهشون میگفتم که عزیزم دستت درد نکنه، بعد میگفت این چه حرفیه، باید بگی خدا قوت. بعد اگه میگفتم خدا قوت، میگفت این حرفیه که یه همسر به همسرش میزنه، شما باید برای من بهترین دعا رو بکنی، دعا کن بگو الهی که شهید شی. بعد خب من اول ممانعت میکردم، گفتم این دیگه چه دعاییه، مثلا دلم نمیاد. بعد انقدر اصرار که نه شما باید حتما این دعا رو بکنی، این بهترین دعاه، که منو مجبور کردن، منو میگفتم خب الهی که شهید شی. ولی خب ته دلم راضی نبودم. راحت کلمه دوست دارم، عاشقتم رو بیان میکردن. بعدی که صبحی که داشتن میرفتن گفتن که من پشت تلفن نمیتونم جلوی دوستان به شما بگم دوست دارم، میتونم بگم دلم تنگ شده اما نمیتونم بگم دوست دارم، چیکار کنم؟ بعد من برنامه نیمه پنهان ماه رو که نگاه میکردم الان به خاطر نمیارم. یکی از خانمای شهدا میگفتن که ما وقتی به هم نامه مینوشتیم احتمال میدادیم نامه ها رو شاید کسی بخونه، رمز گذاشته بودیم، دوست دارم رو رمزش یادت باشه بود. بعد بهش گفتم تو بگو یادت باشه، من یادم میفته. بعد از پله‌ها که داشت میرفت پایین بلند بلند داد میزنم، گفت یادت باشه یادت باشه. منم میخندم میگم یادم هست یادم هست. तुम कहाँ हो सब्ज़ व खुर्रम दश्त दुनिया है तुम्हारे गम में गिरिया
बुलबुले शाखे गुलिस्तान रो रो कहते हैं ये गर्रां, मेरे फूलों मेरे गुंचो ऐ शहीद